شهمیر، ازا با بهت گفتم زود منو بیدار نکن، اینجوری اصلا بیدارم نکن. بیدار شو. مگه نمیخوای بری سر کار؟ زود باش. شهمیر. خوبه. خوب شد؟ لطفا الان برو. بذار یکم بخوابم دیگه. شهمیر، خودت که میدونی فقط همین موقع میتونیم با هم باشیم. از سر کارم که میای با مامان و خواهرات مشغولی و واسه من وقت نداری. پس موقع چای خوردن میتونیم با هم حرف بزنیم. مگه چقدر وقت میگیره؟ پاشو دیگه. تو چرا نمیفهمی؟ همین یه ذره زمانم واسه خواب من خیلیه که شارژ بشم. الانم که بیدار شدم. ببین حالا برو لباسم و تو بزن. برو تو رو خدا. مرسی، خداحافظ. شهمیر، ببین چی میگم. یه ذره درک کن دیگه، از ازدواجمون چند سال میگذره. من مثل تازه داماده هر روز باید اینجوری کارهای عاشقانه نمیتونم انجام بدم که. من همش به این فکر میکنم که الان برم بانک چقدر باید با این مشتری سر و کله بزنم و اعصابم خورد بشه. تو اصلا درک نمیکنی. برو لباسا رو تو بزن دیگه. تو رو خدا یه ذره درکم کن. چرا عشق یه مرد به همون اندازه که کشنده است همونقدر کوتاهه؟ باشه، پس من میرم چایی بیارم. الان به خدا چای نمیخوام، 2 دقیقه دیگه خودم میام میخورم. تو فقط برو لباسا رو اتو بزن، من چایی هم میخورم.